ارزه داری یه کوتو تاکسی منه من اسماعیل دیونه آبی شناسنامه لوری نخواست برای دنبال شناسنامه Joshua, samen met de handen. مسئله شناسنامه لا بود خیال و راحت اسماعیل انا بومه درد سر سید از اون طرف خاطری ما افتام درد سر چه خواست برو پیتلاق جور کنه از اون طرف اسماعیل Ușor tani boduma. Ține fără cet. خدای آشغالم برو. خدای شوشتی. اسماعیل سید سلام قرانتی. سید ورم روستات مچونچه. اسماعیل دیو. یالا سلام متوجه نبودم چه اومد؟ تازه من بودم شاید نیری بوی دست در نکن تو زحمت چیزی خبر خوبی؟ سلامت قربون خبر جوشو ما همو یادم تو بیده نه ده دوشم رفتم ته مسابقه غیر خوشم خب نه اومده اتفاقا اساس لنزی آین نشدم گفتم نه یا اصلا دستشونه خب هیچ اتفاقی نفتاد یانو دا زلف ها دست داشته نومن باش بینه نگاه شاید دیوونه ای بی یه چیزی باشه کن که شاید ترسی
شناسنامه‌لت چیه اسمه؟ شناسنامه‌ام رفتی؟ نه نرفت. هموش رفت بردم شوبه خیلی چند سرویده بیاو. یا تا آن رو هم دوتون سب کنم. سوری هم بیارم شو. داخل متوجه چی نوابیدن داخل روسما که فهمیسی؟ نه نفهمه سنده گو. نه اگر فهمیزه بود دوری خوش میارم نرفتم تیش. که من چی کنی یا نه. دریشن نیری؟ دیش هم نیم. تا این رو چه برم. صبح همون نکنه چی. نبگیر رفتی اونه تو سیدن دیدی؟ موقعتش دوشت رفتم با او پی رفتم تی خان بیاد گفتم خان شکم نکنه دیمی تا حالا اونه خمو هم نرفتم وقتی ماشین نمی رفیقمه مال بنده خواهی این ادای نارمش تو کار منزم اینه میره مثلا زحمت کشید یا همون داد تلاشه که بگیرش سکش دارم خدا از روستایی فرسته نکنه
البته نمیداد شانس تا موعده که این نادری پیای خوبیه. های کسی هیچ وقت اصلا هیچ جا نبید قبول نیکنه که وکیل دیابرته وکیل برد دیگه سه این شویدی که وکیل خوبی گیر دیگه اگر بتره ای کار درستون خیلی خوبی بود. الان آقای نادری از همون اول مسیر که من خواستم تا الان ایوان که من چیکیم و همه طوره سمت بر خونه سمت مثال بلاوه چی در مورد داخل نبیدن کمیشون یه موضوع دیدم بچه خواست من کمیشون چی مثل موسیقی چی خطه من کجی رفتیم بی یادته؟ زنجای زیریم اومد درست همینه گام معلوم پیر خوبیه. خب در فهمه در روزدار خون وقت آمد زیادی که مثل اون سختی دیششن سمدام سخون اون در الان تحقیق شرایطی و میگی چم نیامونی مثل میگم دیداخ قرار داخل پیش باید اون اشکنیم کامل صبره منم یه اعتراضی که جایازه سر پرونده تسنه اسمای سارا نشده دویت از یه چی دو در نقاط زمیره خواهد سیتا کنم چی؟ ولی دان خو سارا نزدیکی کنه من همین روز نرفتم تیشو نون مید سیکل نسند سارا واقعا دوست خوبی فهمیده ای شرایط در چی کن ولی حقش نیشی دویت از یتش کن یه خموی سنه اعتقادات شوفه چه شو خیمیه اصلا در تحقیق نشده منه معامل چی بینش سیده جروفتن بی نه معلوم نی مسئله اصلا وقتی کار ناشتون واقعیتش زوار خان نام تحت فشار نرفتم دنبالی کاره
شناسنامه حالا اسمه حالا نیفتم در سریعتون کمش بود. این باید بزنم سی این لایه بزنیمش میریم بهتر نیبو سی زرش اسماعیل بخش من همه درد سره لبیسان سکر اختیار دایی درد سر زودتر درد سره روستا زودتر پنی رو ما همه موسیقی هدفی زنگیم اگر پیروز آبوی ارزش داره این سختی در میکشیم فقط باید کاری کنیم که یه بته که داخته بسونی خونه من نهایت تلاش میکردم دهنش به عهده آقا نادری و جلسه دادگاه چه برگزار کرد. الان من بازم میگم اگر الان خود گویه اعتراض این سرش از او این مشکل حل کنیم. هادیه چون دادگاه نه چیزی که بخوای یه طرف قضاوت کنی آقای نادری انگاه میشه شرایط اینه که ایگه دو طرف برگردن سر زندگی شد بله ولی ایش زندگی در فایده نداره کنایه من روستا اصلا میخوایش فکر کنی چه وجدی نه اسماعیل الان چندین بار چه همتی گم هم و دیگه ایام گفتم روزی شنگ برگرد خب با یه عرض بزنم تا رفتارش اخلاقش عوض کن ما نمیدونم عوض نیم طرف از آبیا نه اگر بخواست عوضا بیره یه مدت چه ماش دیرا بیرم حداقل گفت دور ما زینه بیارم سر زندگی من چه مشکلی دارن رفتار من عوض کنم ولی هدفش اینه که اینه رو به آزاد کنی حتما هم اونو بگم سی حالا شما دل میخوا آهن بون زانه ها بون سی دور تو اصاب ها بون نه آتنا ده خوش شرایط در چده الان دونی چه جرد یه بار ده جدیم روستا بوش که بر یه جای قایم شکنی نیله منه ببین یعنی واقعا یه همسین کاری که بی آقا نه یه آتنا نه مدرسه دزی و یه جای قایمش چه بی بزوری آوه داشتم من همه تو زندانی چه بی اختای مدتونه بوتی نبی اگر میاد تا یه سالونه بومینه بیان اپن و ازازه نیرانی بود تلاق سی سنتی بیشتر اندوه درست خود خود دونی من دوی تشناسم همیشه ایگه حرف خان بو آهالی روستا ایگه رسمه زینب زمیده خان داره من روستا یه چند باش برخورد داشتم اتفاقا به خاطر همه که خانه ایتشونی بود مدویت به خاطر هم مدویت خان یه چه بوتی نمیگو چون طرفدار خانه طرفداری تا چه تا الان خود زندگی مانه تا باچ وقتی گفتیم نیخیم یه زوازل نیخیم مزبور موچرده الان ده سه طرفدار شکل وقتی فهمی چی ما به روستا فرار کردیم هیز از ریچشین دوباره دست کارش نیرداری ولی با اون نه با اون همیشه با اون خوب بیش خیلی هم اخلاقش به مدویت دان ها خیلی حرف خون سر حرف نزنیم
حالا روستا. بوته میگه ما روستا بهترین اونه نداریم، بهترین زا نداریم، سیخمو زمین داریم، کشاورزی کنیم. خانه هرچی بخیم میدمون. دنون چی خان سی منافع کشی. همین نگام بدی بوت بهتره بازار که مدیرنش نسبت به دویت بهتره اونم اول خیلی بازی نمیخواده. بعدش دفعه واقعا روستا رسمش رو اشتباهیم، این سنت اشتباهیم. بای مومت کمک زینه واقعا ماجده باید روسی چی. کار خوبی کردیم نه نفر و یه رسانه اتفاقا بهترین کار کردیم اتفاقا یه موقعی بید که موقعی بید دی تامده بید خیسته خبر شما آرام زیاد داخل همی رومن هونه بوتینه بیان دیمش یکم اذیت سی کردیم همی خمه از طرف خان رفتم یکم اذیتش کردم خب من نوابی که ببینیمش باش معذرت خواهی کنم خب پاوس سیتو ما بگیرم من نته ماجده بابی. من نته ماجده بابی. نه همین موجبا نه یه اتفاقی سیش افتابی یکم حافظش رو دست دابی موسو ده ما خواستیم کاری کنیم که دیو نیا تیزی نه سیتو پر سر صاف ازش رو دست دا. لاغرن همو بوی خوش زیرش بی کسی نفر از زیرش بی تازه اینش بی اینو هم بده بیسی موجبانه تیش گفته بی موجبانه یه دوی نزاتی دی این دوی نزاتش دا دیگه ایگو میره بی ما هم خواستیم به واسطه هو ندیم که به دیت برسه سیتو تا این مدت سیم نگفتی. گفتم شاید دونسته بو اینو نیستم که خب الان ماجده با نوش خبر ناری حافظش رو دست آورد زنه به ایشناسی؟ الان دم خبر نه ده خانم مامور چه پرونده ت رسیده ای کرد میگم سه باید بگردی تو دین زمیده بو یه چند نفر از زیر شده یا مود داری تو موجبا من کوی رن کویران کورنن الان که ماجده با تش نیست چیز از روی کشش اصلا هیچ اطلاعی هست ناری نونی کوره زندگی کنه الان من او باق خیما رفتیم من از آن نوری نه ده منو او باغ ده نیسته او باغ ده داشت بدایت کردن ده راه اسمارت خواهشتی که اگر داشت معمولا پیدا شده معمول تابرانتش باشه در پیاد چه ده یه ترسون چون خانم نباید بوی دونی گمسه من نیتم مثلا انسه اده چی دام برم و کوی را و کویا خواهدونه من بارداریش من الان که بچه دنیا آمد معمولا خانس ازید شده الان فکر موجبه حافظش رو دست داد مشکلات شد چند برابر آبید الان نونو ایت خود خبرشون آیدم نه خیلی گمسید یه بار رفتم منزدیش موفا ایچه معمولا خاندیر مامور دومن دوست فریتون چه نمه با الان هیچ خبری از نارم نونو کن زلمه میرا زنگ به اون بزنم ترسون یه چه معمولا خان دنبالش بیا نه بوت زنزه دارم بوت باید خوش یه باشه چی کاری کنه که با روستایی بزنه سرم الان چه موضوع اسماعیل سینگو مجده با حافظش رو دست داد خواهی دونه زینت چیچش بچه شم دنیا من خود که مچش کن نونم زاش پورنی چی برانکش سلام سلام اوی ستا سعید اسماعیل کن من میگه اسماعیل کن کار اجار چه؟ اسماعیل میدونی چه؟ سعیده اسماعیل چی خواه؟ نونو سعید چه اتفاقی افتاد من ایتن ایدی دیر چی خیلی؟ اون بابا یارته با سالیوان اوبرمش واس تا نفسش بنده ها نیسه مردم نکنه چی تبدیل چرا بودسن و بزومن
نه کسی دینو نومه و دزومه بیا تا یه بزنم نه اگو چه بیاو سفتی بودن او کاش دست دار یاسیتنه و ما رتو یک دوی کلوها بی اسد کوتانیا اگه چه دیگه تو خبر زمیله داری یا عمر رو خین مونه خه یا الان روستای ای آسری زنی رخین مونه خرده ساعت دوی خین مونه خه ما تسیمون زلو شاسی خب تینا چی چردم 50 تا هم هموز تو من آی تو بتایید از اینم زنم بتایید زنم که سفتی بود دنیون ساش کنیم اینا از بشیگو زمینه تیت کم او یتی بش او خردم او سیتنو خردم تو نه مدزه سو تا میرو میترسی زنگ بزنی نه یازده اون نجیم الان چی کنی؟ دوی نتاش کنی غیر از خود برای روستا باید صحبت بینا تا اینو بزنم برم نه هیگه چه دخیمو فاسه چه دیده اصلا انگاه یه هم مخشه شوز شده بگم سه یه بلا ما بیتش گو بیر نه اونو خان پست مقامی دید خان دانی کنه ای گوشی زنه همو حالو من ساده واش گوشی زنه الان خطر اوصی گفتن سعید کوره نیست خطر تنه دیدن ستفاعل میکنه نونو والا نونو خمان نونو ای ده ای کار جمعه از سیایی ایا اسپیچ کنی ما فریب شیدیم میشه تعقیبت نچه سعید؟ نه تقریبا که همه دان پایی مومه از خیلی چی کنی الان؟ یه لحظه بینا تا اینو بزنم تمومش کنم سیتی گو مگو تو خبر از زمیده نار خوب گفتی ولی یه گوش نیر فوی نار گهده ایجی هم ایجریم بریم وای سعید واقعا این در سر مثلی توی دار کردم و گفتم موسی اول گفتم فکر کتام خمرم دنبال مسیرم خود اومیم که مشام چد الان نونو بگیرسه رانه ما خمو انتخاب شدیم تا آخرش گفتیم کمیتی کنیم میگفتم برم من مالی اونم مشاهد اینو بلمو کنه ولی فوی نار یا کوتانیا هنده دام هم بهتر آبی یکم الان یه مشکل حل کردیم یکی ده همه مشکل یهویی با هم اومد سراغم از اول مرحله اختلاق خاص انجام ما بود دوباره یا راستش سرش اعتراضه الان عمرم روستاشانه نال تطبیق شد یا اصلا کوتانیا ایگو هر روی آونه ما یه یادم روستا ایشا خبر اجدار هرچی ما باشیدون توی نار الان ما باید دوزو مچ باید اطلاف اونو چند جسم باید رد دیر بی اسماعیل بده چی کنیم؟ هیچی چارش نیم که برم روستا من سکر زیبو تابره این سکو یه واضح نیست تو چیزم یه سفتی باید نداریم برم رو چی بگم چه؟ یه روده اینه درست کنی بیا بریم بس درستش شد بتا اونه برم باش برم اونه دای چه شه؟ نه بزنیم یا بیام برم رو متنه معمول خان دو روز ایوان گول بده بهتر ده بولش سلامکو مخنتم بیاد زلو یا بگم جومه دویمه تا یه چیتی اینسنم نیگو تیرایم روستا خواب من این زلال یا بذار که بیاد تو خون بیاوری سر بزنم روستا خمو یه طوری خانش که بگو با خدا و مالی که خبر نار باشه خسیم یا صبح میخوام رفتی یا این مال خرده از این که رفت ما مالی تن رو خب این من خرده گنده یه جرم برم تخ ایس غلطی ترکینه دروی کنه من الکی خان مال روستای دیگه ما بزرگی داریم طایفه داریم ما یا طرف مو نه اون نیزاریم یه ذره درستی که دونن همین رفتن که ما چو چیتنی کنن مثلا
O rost نمیبری یا بزی سینه بسی چه بیومه بیا برینه با عمل خانه تیمی گفتر من بکی دایی باید صحبت چیده بگم سیگه زمینی بگیر بیا برمو تا خانه چی بید هم باور کرد همه باور کرده پس هی این همه زمین و بدبختی خوش دار چم شه از او برا به او خانه بسو بگم سیده یعنی گیده تمه کورش جده هم آلو بونه که هم بونه سی دوش هست اسفی هنچی بنا خواست میشه بیشتر از یه میسی الان من بدترین شرایط قرار دیدم و سید گفتم مراقب کشم یه تام خمران دنبال سرنوشتم ایناره این نباید بود هر چی بکنیم بدنی کرده چی ما بیمه چی نبیمه باز باید خدا نشور که این ما حداقل می‌بینیم مثل یه دست کمکی باید دیدیم تنابی شرایط سختری آبی الان من میگم که بچه هم نکردین و تو هم بردانی که نمادی ولی چه الان اولو در سری زاف رسی توی یا ماشیره یا فهمه که اسماعیل مال یه روستاده به جریان خبرداری بود یا خیلی زرنگ آقای سخن نفهمه چیزی سه نیفهمه یه ببریم ولی با هم موضوع درست بود میام بود تا آخرش آقا موضوع توی درستی بود برای تی خان بگم یه جومه یه دویمه ولیش بکن مایت سمی آبو بگوت منو با هلش کن هلش کنم و تیسی تی اسمانیت نیبویتی نه من یه بنا ایجت روی این واضح نی با او مسئله اصلی نرک اما من گفتم یاوری دعوت رسی کن ها یا بالمونی کن از اون روز ماسا مال هر روز امور خیمون آخه ورزن ناشتی مالاسی بوشه سرات تو من دیرتی بیام این بوشه در روز بعد شو چه کنم خبر نه من یه زمان یک کشه دا خوبش گفتم بی 1000 دفعه میرم ازش فوی ناری یا تا آخر قضیه را آخر شی فهمید توری نیسته به تا آخرش هم بره هیچی نیاب مهم اینه که فقط دستش و خمونه رسته از پروندهش تو آبی اطلاق حالا علابی پرونده نگه ما رفته سرش اعتراضه چکن وقتی هم اعتراض زن چند روز طولی چشم همه دستمونه اگه همه دستمون ببیری گفتم یه مورد پرونده اطلاقش بزن بر پیکارش حالا اگه اطلاقش بیاد هیچ اینترس کن آتنا راحتی آبی رات از قلممون شهر میه روستای زندگی که آتنا دورش میومتش نیره که مثلا بیا سرگردون آب الهی ایام روستای ره این یا ایمان خلق کرده من روستا هر رو مورنه الان ست تو اعصابم خورده تو ناسلامتی مامور خانی ارزه ناری یعیان کنترل چاکسی منه من اسماعیل باشه تو کنم دعوا نکنی سکو روبر تو آقای کانال پیر شدی سعی خواهشه تو کنم دعوا نکن نگاه تو دیونا اسماعیل سکو اسماعیل مثلا نیستین بیشتر دیونا بیدی متسکه من به 10 جایسون کار نار درود میده نویکو یه رم روستا ما خیلی دامر چون بودی فهمرن یه رم روستا تی خان تی یا قانش کی آقا نرم روستا من روستا الکی مزا مردم نه سعید الان بشی تا ملوسی مسئله نکنیم سنر کیو چه من هستنی اینو باید برام روستا زیتر حلش کی کار چی چی میگی مثلا در سرل زیادی بیم دنبال در سرل بی تا هر شوشه کورنه یه چی بارش نیست شناسنامه‌ات مشکل شناسنامه‌ات بین تا ورد شو دوباره از اون خاصن شو هندسه خوشی امام روستا بیا دوباره واسه خود بود ما باید بیلیم تا وقت ما باید بیلیم تا یا برخ افراد خان برم نه چیکلا یا خیلی ما خرد از چند روزه ما یا بو مزلی یا بیام شامایت کنم
و ما حمایت مکو ایگون برم روستای جلاله با خان صحبت کو بگو آقا یا چی خام روستا دم دقم روستا مردم هیچ مدرکی وجود نار دیگه تیمه چه کنی اصلا خوابه تیمو برات یا خان او رو من روستا اوه صبح میخوام برم. شناسنامه لوری نخواست بره دنبال شناسنامه. من اونو با این نزدیکتر حل مسیختون درو سیختی عنده یافتی مدرس بدونه اسماعیل اخ از آن بار بیا تیما و نیتری سر نخی پیدا کنی خب تو نگران چنی؟ جنامی بعد بخت تو اگه از سیشون نگویی کورنه و توی خوام بفهمه نو؟ متساوی اما مدد نگفتم ایسا بگو ماشین بشی ماشین سر تک دابره بشی ببره چی میدر چه بو؟ مشه سر تش دابره ببین تغییر ده مواظب خود بود ببین تو آبیره اسماعیل واقعا بخش روزی بسم تو درد سر داد. نه سیکو تو خود اصلا سرزنش نکن به حساب لاوتی گم هدفیه که همه مدایسشی زنگی ما هدفمون این که به روستا ده خلاص آبی خسته موابی از بس بدبختی و در بدهی کشی این روستا مثلا موفق آبی این دهی خانشگی و سرا بیا یه مسیریه که همه باید خطرات رو بپذیریم تو مواظب خود بود وقت نابی باید نیمه کارتا به اصحاب پس آیانسی تکمیلش کنه یا نه باشه مواظب خود بود البته اسم مراد را شناسنامه لم بسوبه آقای پیرمردار برو با اسماعیل برو که مشکل شیزان نام خدا مواظب خود بود باشه به سلامت ببین برو تایی کشاورز زیرش خوست آسیبی اد نرس خدا کار بار بعد گفتم برم من روستا شو اینه حل توش نیجری کار خطا انجام میدی